به نام خالق هستی. کیمیاگر، فصل 3. بنابراین کتاب را به سوی پیرمرد دراز کرد به 2 دلیل. اول آنکه نمیتوانست عنوانش را تلفظ کند و دوم اینکه اگر پیرمرد خواندن نمیدانست خودش نیمکتش را عوض میکرد تا احساس حقارت نکند. پیرمرد کتاب را همچون شیء غریبی از هر طرف نگریست و گفت کتاب مهمی است اما خیلی خسته کننده است. جوانک شگفت زده شد. پیرمرد نیز خواندن بلد بود و پیشتر آن کتاب را هم خوانده بود. اگر آنطور که می گفت کتابی خسته کننده بود، هنوز برای مبادله آن با کتابی دیگر فرصت داشت. پیرمرد ادامه داد این کتاب درباره چیزی صحبت می کند که تقریباً همه کتاب‌های دیگر از آن صحبت می کنند، از ناتوانی آدم‌ها در انتخاب سرنوشت خویش و سرانجام کاری می کند که تمام مردم دنیا بزرگترین دروغ جهان را باور کنند. جوانک شگفت زده پرسید بزرگترین دروغ جهان چیست؟ این است در لحظه مشخصی از زندگیمان اختیارمان را بر زندگی خود از دست می دهیم و از آن پس سرنوشت در زندگی ما فرمان روا می شود. این بزرگترین دروغ جهان است. جوانک گفت برای من اینطور نشده. میخواستم کشیش بشوم و من تصمیم گرفتم چوپان بشوم. پیرمرد گفت اینطور بهتر است چون تو سفر کردن را دوست داری. جوان اندیشید. فکرم را خوانده. پیرمرد بی آنکه تمایل به پس دادن کتاب حجیم داشته باشد آن را ورق زد. جوانک متوجه شد که جامه غریبی پوشیده. به عرب‌ها میمانست و این در این منطقه چیز نادری نبود. آفریقا فقط چند ساعت تا تاریفتا فاصله داشت. تنها میبایست از تنگه میگذشتند. عرب‌ها مشغول خرید در شهر مرتب دیده میشدند و چند بار در روز دعاهای غریبی میخواندند. پرسید شما اهل کجایید؟ اهل خیلی جاها. جوانک گفت هیچ کس نمیتواند اهل خیلی جاها باشد. من یک چوپانم و به جاهای بسیاری میروم اما فقط اهل یک جا هستم. اهل شهر کوچکی در نزدیکی یک دژ قدیمی. آنجا به دنیا آمدم. پس میتوانم بگویم که در سالیم به دنیا آمدم. جوان نمیدانست سالیم کجاست اما نمیخواست بپرسد تا به خاطر نادانیش احساس حقارت نکند. مدتی به میدان خیره ماند. آدمها می آمدند و می رفتند و بسیار گرفتار می نمودند. در جستجوی یک راهنمایی پرسید وضع سالیم چطور است؟ همانطور که همیشه بود. اما این راهنماییش نکرد. فقط فهمید سالیم در آندلس نیست وگرنه تا به حال نامش را شنیده بود. لجاجت کرد. آیا شما در سالیم زندگی می کنید؟ در سالیم چه می کنم؟ پیرمرد با صدایی خوشایند قاه قاه خندید. خب من پادشاه سالیم هستم. جوانک اندیشید. مردم حرفهای غریبی میزنند. گاهی بهتر است آدم مثل گوسفندها باشد که ساکتند و فقط به دنبال آب و غذا هستند و یا بهتر است مثل کتابها باشند که وقتی آدم دلش میخواهد گوش بدهد. داستانهای باور نکردنی برایش تعریف میکنند. اما وقتی با آدمها حرف میزنیم چیزهایی میگوییم که آدم‌ها نمی‌دانند مکالمه را چطور ادامه دهند. پیرمرد گفت نام من ملکی صدق است. ملکی صدق پادشاه سالیم نان و شراب را بیرون آورد و او کاهن خدای تعالی بود و او ابراهیم را مبارک خواند و گفت
متبرک باد ابراهیم از سوی خدای تعالی مالک آسمان و زمین، و متبارک باد خدای تعالی که دشمنانت را به دستت تسلیم کرد و او را از هر چیز 10 داد. زیرا این ملکی صدیق پادشاه سالیم و کاهن خدای تعالی هنگامی که ابراهیم از شکست دادن ملوک مراجعت می کرد او را استقبال کرده به او برکت داد و ابراهیم نیز از همه چیزها 10 به او داد که او اول ترجمه شده پادشاه عدالت است و بعد پادشاه سالیم یعنی پادشاه سلامتی، بی پدر و مادر و بدون نسبتنامه و بدون ابتدای ایام و انتهای حیات، بلکه شبیه پسر خدا شده کاهن دائمی میماند. سپس ملاحظه کن که این شخص چقدر بزرگ بود که ابراهیم پیامبر نیز از بهترین غنایم 10 بدو داد. تورات، عهد جدید، رساله پلس رسول به عنبریان باب 7 آیات 1 تا 4. چند گوسفند داری؟ جوان پاسخ داد به اندازه کافی. پیرمرد دیگر داشت زیادی در زندگی او کنجکاوی می کرد. پس دچار مشکلی هستیم. تا وقتی گمان می کنی که به اندازه کافی گوسفند داری نمی توانم به تو کمک کنم. جوان آزرده شد. تقاضای کمک نکرده بود. پیرمرد بود که تقاضای باده کرد و سر صحبت را باز کرد و کتاب او توجه کرد. گفت کتابم را پس بدهی. باید دنبال گوسفندهایم بروم و راهم را پیش گیرم. پیرمرد گفت 1/10 گوسفندهایت را به من بده و من به تو می آموزم که چگونه به گنج نهفته برسی. سپس جوان رویایش را به یاد آورد و همه چیز برایش آشکار شد. پیرزن از او پولی نگرفته بود، اما این پیرمرد که شاید شوهرش بود میخواست در ازای اطلاعاتی که وجود نداشت پول بسیار بیشتری از او بگیرد. پیرمرد حتما کولی بود، اما در همان هنگام پیش از آن که چیزی بگوید پیرمرد خم شد، ترکه‌ای برداشت و شروع کرد به نوشتن روی شینهای میدان. هنگامی که خم شد چیزی درون سینه مرد درخشید. با چنان شدتی که نزدیک بود چشمهای جوان را کور کند، اما پیرمرد با حرکتی چابک که از آن شخص با آن سن و سال بعید می نمود برگشت و بار دایش آن درخشش را پوشاند. چشمهای جوان به حالت عادی بازگشت و توانست آنچه را که پیرمرد می نوشت بخواند. او روی شنهای میدان اصلی آن شهر کوچک نام پدر و مادرش را خواند، سرگذشت زندگیش را تا آن لحظه، بازیهای دوران کودکیش، شبهای سرد مدرسه الهیات را، نام دختر بازرگان را خواند که تا آن زمان نمی‌دانست چیزهایی را خوانده که هرگز برای کسی بازگو نکرده بود. همچون روزی که برای شکار گوزن اسلحه پدرش را دزدید و یا نخستین تجربه جنسیش در تنهایی. پیرمرد گفته بود من پادشاه سالیم هستم. جوانک شرماگین و شگفت زده پرسید چرا یک پادشاه با چوپانی صحبت می کند؟ دلایل منطقی دارد، اما بهتر است بگویم مهمترین آنها این است که تو توانسته‌ای به افسانه شخصی خودت تحقق ببخشی. جوان نمی‌دانست افسانه شخصی چیست. چیزی است که همیشه آرزوی انجام آن را داری. همه آدم‌ها در آغاز جوانی می‌دانند افسانه شخصیشان چیست. در آن دوره زندگی همه چیز روشن است. همه چیز ممکن است و آرام از رویا و آرزوی آنچه که دوست دارید در زندگی بکند نمی ترسید.
با این وجود در گذشت زمان نیروی مرموز برای تلاش اثبات آن که تحقق بخشیدن به افسانه شخصی غیر ممکن است آغاز می شود. آنچه پیرمرد می گفت چندان برای جوانک معنایی نداشت، اما می خواست بداند نیروهای مرموز چه هستند. دهان دختر بازرگان از شنیدنش باز می ماند. نیروهایی هستند که ویرانگر می نمایند، اما در حقیقت چگونگی تحقق بخشیدن به افسانه شخصیمان را به ما می آموزند. نیروهایی هستند که روح و اراده ما را آماده می کنند، چون در این سیاره یک حقیقت بزرگ وجود دارد. هر که باشی و هر کار کنی، وقتی چیزی را از ته دلت طلب کنی، از این روست که این خواسته در جهان، در روح جهان متولد شده. این مأموریت تو بر روی زمین است. حتی اگر سفر کردن باشد یا ازدواج با دختر یک تاجر پارچه فروش و یا جستجوی یک گنج. روح جهان از خوشبختی انسانها تغذیه می شود و یا از بدبختی، ناکامی و حسادت آنها. تحقق بخشیدن به افسانه شخصی یگانه وظیفه آدمیان است. همه چیز تنها یک چیز است و هنگامی که آرزوی چیزی را داری، سراسر کیهان همدست می شوند تا بتوانی این آرزو را تحقق بخشی. مدتی خاموش ماندند و به میدان و مردم نگریستند. پیرمرد بود که اول صحبت کرد. چرا گوسفند بانی می کنی؟ چون سفر را دوست دارم. پیرمرد به فروشنده ذرت بوداده‌ای با چرخ دستی سرخ رنگش اشاره کرد که در گوشه میدان ایستاده بود. آن ذرت فروش هم از کودکی همواره آرزوی سفر داشت، اما ترجیح داد یک چرخ دستی ذرت بوداده بخرد و سالها پول جمع کند و وقتی پیر شد 1 ماه به آفریقا برود. هرگز نمی‌فهمد که آدم همیشه امکان تحقق بخشیدن به رویایش را دارد. مرد جوان با صدای بلند فکر کرد. میبایست شبانی را انتخاب می‌کرد. پیرمرد گفت به این هم فکر کرده، اما ذرت فروش از چوپان معتبرتر بود. ذرت فروش ها خانه‌ای دارند، اما چوپان ها در فضای باز می‌خوابند. مردم ترجیح می‌دهند دخترشان را به ذرت فروش ها بدهند تا به چوپان ها. قلب جوانک تکان خورد. به دختر بازرگان می‌اندیشید. در شهر دختر هم حتما یک فروشنده ذرت بوداده وجود داشت و سرانجام تصور مردم درباره ذرت فروش ها و چوپان ها برای آنها مهمتر از افسانه شخصی خودشان می شود. پیرمرد کتاب را ورق زد و مشغول خواندن یکی از صفحه هایش شد. جوانک لختی صبر کرد و بعد درست همانطوری که پیرمرد مزاحمش شده بود مطالعه او را قطع کرد. چرا این چیزها را به من میگویی؟ چون تو سعی میکنی با افسانه شخصیت زندگی کنی و کم مانده است که از آن چشم بپوشانی و شما همیشه در چنین زمانهایی ظاهر میشوید. نه همیشه به این شکل، اما هرگز از ظاهر شدن سرباز نمیزنم. گاهی به شکل یک راه حل مناسب، یک فکر خوب ظاهر میشوم. در سایر موارد در لحظه بحرانی کاری میکنم که کارها ساده تر شوند و از این قبیل کارها، اما بیشتر مردم متوجه نمیشوند. پیرمرد تعریف کرد که هفته پیش ناچار شده که به شکل یک سنگ بر یک کاوشگر گنج ظاهر شود. کاوشگر همه چیز زندگیش را در جستجوی زمرد رها کرده بود. در طول 5 سال در کنار یک رود 999,999 سنگ را در جستجوی یک زمرد شکسته بود. در آن هنگام کاوشگر تنها به انصراف می اندیشید و تنها یک سنگ مانده بود،
فقط یک سنگ تا زمردش را کشف کند. از آنجا که او شخصی بود که زندگیش را در گرو افسانه شخصیش گذاشته بود، پیرمرد تصمیم گرفت دخالت کند. به سنگی تبدیل شد و در پیش پای کاوشگر غلتید. مرد از شدت خشم و ناکامی به خاطر 5 سال از دست رفته سنگ را به فاصله دور پرتاب کرد، اما آن را با چنان نیرویی پرتاب کرد که به سنگی دیگر خورد و آن را شکست و زیباترین زمرد جهان را آشکار ساخت. پیرمرد با تلخی ویژه‌ای در دیدگاهش گفت: آدم‌ها خیلی زود دلیل زندگی خودشان را می‌آموزند. شاید به خاطر همین هم باشد که خیلی زود هم از آن دست می‌کشند، اما جهان این گونه است. سپس جوانک به یاد آورد که این مطالعه با صحبت درباره یک گنج نهفته آغاز شده است. پیرمرد گفت: گنج‌ها توسط سیلاب‌ها آشکار و توسط همان سیلاب‌ها مدفون می‌شوند. اگر می‌خواهی درباره گنج خودت بدانی، باید 1/10 گوسفندهایت را به من بدهی. 1/10 گنج بهتر نیست؟ پیرمرد سرخورده شد. اگر با وعده آنچه هنوز نداری آغاز کنی، اشتیاقت را برای دستیابی به آن از دست می دهی. سپس جوانک تعریف کرد که قول 1/10 گنج را به یک کولی داده است. پیرمرد آهی کشید. کولی ها زیرک هستند. به هر صورت خوب است که بیاموزی که در زندگی هر چیز بهایی دارد و این چیزی است که روزماوران نور میکوشند یاد بدهند. پیرمرد کتاب را به جوانک پس داد. فردا در همین ساعت 1/10 گوسفندانت را برای من بیاور، به تو یاد میدهم چطور به گنج نهفته‌ات دست یابی. عصر بخیر. و در گوشه از میدان ناپدید شد. جوانک سعی کرد به مطالعه اش برگردد، اما نتوانست فکرش را متمرکز کند. مضطرب و نگران بود، چون میدانست پیرمرد حقیقت را گفته. سراغ ذرت فروش رفت و یک پاکت ذرت بوداده خرید و در همان هنگام اندیشید: آیا باید آنچه را که پیرمرد گفته بود برایش بازگو کند یا نه؟ سرانجام فکر کرد گاهی بهتر است بگذاریم همه چیز آنطور که هست بماند و خاموش ماند. اگر چیزی می گفت، ذرت فروش 3 روز تمام به رها کردن همه چیز می اندیشید. می توانست ذرت فروش را از این رنج در امان نگه دارد. بی هدف شروع به گشتن در شهر کرد تا بندر رفت. ساختمان کوچکی آنجا بود. در این ساختمان پنجره کوچکی بود که مردم از آنجا به مقصد آفریقا بلیط می خریدند. مصر در آفریقا بود. مسئول گیشه پرسید: چیزی می خواستید؟ جوان همچنان که دور می شد گفت: شاید فردا. اگر فقط یکی از گوسفندان را می فروخت، می توانست خود را به آن سوی تنگه برساند. این فکر به هراسش می انداخت. همچنان که جوانک دور می شد، مسئول گیشه به دستیارش گفت: یک خیال پرداز دیگر پولی برای سفر نداشت. وقتی کنار گیشه بود، گوسفندانش را به یاد آورد. از اینکه دوباره کنارشان باشد ترسید. 2 سال را با آنها گذرانده بود و در این 2 سال همه چیز را درباره حرفه چوپانی آموخته بود: پشمچینی، مراقبت از میش‌های باردار و حمایت از آنها در برابر گرگ‌ها. همه دشت‌ها و چراگاه‌های آندلس را می‌شناخت. بهای خرید و فروش دقیق هر یک از گوسفندهایش را می‌دانست. تصمیم گرفت از درازترین راه به طویله دوستش بازگردد. آن شهر نیز دژی داشت و جوان تصمیم گرفت که از پله‌هایش بالا برود و روی یکی از دیوارهایش بنشیند. از آن بالا می توانست آفریقا را ببیند.
یک بار کسی به او گفته بود که مورها از آنجا آمدند و سالها تقریباً سراسر اسپانیا را در اشغال داشتند. جوانک از مورها نفرت داشت. آنها بودند که کولیها را با خود آورده بودند. از آنجا می توانست تقریباً همه شهر را ببیند و نیز میدانی را که در آن با پیرمرد سخن گفته بود. اندیشید نفرین بر ساعتی که با این پیرمرد ملاقات کردم. فقط قصد داشت زنی را بیابد که رویاها را تعبیر می کرد. نه آن زن و نه آن پیرمرد اهمیتی نداده بودند که او یک چوپان است. آدم‌های منزوی بودند که دیگر ایمانشان را به زندگی از دست داده بودند و نمی‌فهمیدند که چوپان‌ها سرانجام به گوسفندهایشان دل می‌بندند. هر یک از آنها را دقیقاً می‌شناخت. می‌دانست کدام می‌لنگد، کدام تا 2 ماه دیگر می‌زاید و کدام یک از آنها تنبل است و نیز می‌دانست که چگونه پشم چینی کند و چگونه ذبحشان کند. اگر تصمیم می‌گرفت برود غمگین می‌شدند. بادی هنگام به وزیدن کرد. این باد را می‌شناخت. مردم آن را باد شرق می‌نامیدند چون لشکرهای کفار با همین باد آمده بودند. پیش از آشنایی با تاریفا هرگز فکرش را هم نکرده بود که آفریقا آنقدر نزدیک باشد. این خطر بزرگی بود. مورها می توانستند دوباره حمله کنند. وزش باد شدت گرفت. جوانک اندیشید بین گوسفندها و گنج گیر کردم. می بایست بین چیزی که به آن عادت کرده بود و چیزی که دلش می خواست تصمیم می گرفت. دختر بازرگان هم بود، اما او به اندازه گوسفندها اهمیت نداشت چون به جوان وابسته نبود. شاید اصلاً او را به یاد نمی آورد. اطمینان داشت که اگر 2 روز دیگر در آن شهر ظاهر نشود دخترک هیچ متوجه نمی شود. برای او همه روزها یکسان بودند و هنگامی که همه روزها یکسان باشند معنایش آن است که آدم دیگر نمیتواند رخدادهای نیکی را که هر بار گردش خورشید در آسمان در زندگیش رخ میدهد درک کند. با خود گفت من پدرم را ترک کردم، مادرم را و دژ دهکده‌ام را. آنها عادت کردند و من هم. گوسفندها هم به نبود من عادت می کنند. از آن بالا به میدان می نگریست. ذرت فروش همچنان ذرت بوداده می فروخت. زوج جوانی بر همان نیمکتی که روی آن با پیرمرد صحبت کرده بود نشسته بودند و مغازله می کردند. به خود گفت ذرت فروش جمله‌اش را تمام نکرد. شدت باد شرق افزایش یافته بود و وزش آن را به روی صورتش احساس می کرد. این باد مورها را آورده بود. درست است، اما بوی صحرا و زنان در حجاب را هم نیز در خود می آورد. بوی عرق و رویاهای مردانی را می آورد که در جستجوی ناشناخته ها، ماجراجویی ها، طلا و غیره رفته بودند. اندک اندک به آزادی باد حسادت می کرد و فهمید می توان همچون باد شد. هیچ مانعی جز خودش وجود نداشت. گوسفندها، دختر بازرگان، دشت‌های آندلس فقط مرحله‌های تحقق به افسانه شخصیش بودند. خب چرا چشم قره میرین؟ گفتم شاید، ولی تا جایی که بتونم سعی میکنم که همون طوری که گفتم هر روز یک قسمتشو بذارم. خب خیلی حرف زدم، برم سراغ قسمت جدید. ظهر هنگام روز بعد با پیرمرد ملاقات کرد. 6 گوسفند با خودش آورده بود. تعجب میکنم. دوستم بیدرنگ گوسفندها را خرید. گفت تمام زندگیش در آرزوی این بوده که چوپان بشود و این نشانه خوبی است. پیرمرد گفت همیشه همین طور است. آن را اصل مساعد می نامیم.
اگر برای نخستین بار ورق بازی کنی به یقین برنده می شوی. بخت تازه کارها. و چرا چنین است؟ چون زندگی می خواهد که تو افسانه شخصیت را بزنی. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.